سخن هفته. لطفاً با چینل ما مشترک شوید. به نام خدا سلام و وقت بخیر. افغانستان رو به استبداد یا قربانی اظهارات عقدمندانه جهانی؟ آیا اظهارات گزارشگر ویژه سازمان ملل در مورد بحران بشری افغانستان غیر مسئولانه و عقدمندانه بوده است؟ ریچارد بنت گزارشگر ویژه سازمان ملل در امور حقوق بشر در نشست شورای حقوق بشر سازمان ملل گفته است که زیر حاکمیت طالبان وضعیت حقوق بشری رو به وخامت نهاده است و این وضعیت نزول به سمت استبداد است. آقای بنت در این گزارش با وضعیت بحرانی حقوق بشری، حقوق زنان و دختران، هدفگیری انتقام جویانه مخالفان و منتقدان و سرکوب آزادی بیان اشاره کرده و گفته است که این عملکردها حرکت به سمت استبداد است. هرچند این نگرانی ها در یک سال گذشته به گونه پی هم مطرح شده، اما امارت اسلامی این اظهارات را غیر مسئولانه و اقدامندانه می داند. حالا باید به تحلیل گرفت، آیا آنچه جهان مطرح می کند واقعیت است یا آنچه امارت اسلامی می گوید؟ ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی گفته است که در حال حاضر هیچ تهدید متوجه زنان در افغانستان نیست و سازمان ملل سوی استفاده صورت می گیرد. با توجه به این دو بحث متفاوت، آنچه در شورای حقوق بشر سازمان ملل مطرح شده واقعیت افغانستان است یا آنچه که آقای مجاهد می گوید؟ و در نهایت با این همه چند دیدگاهی و تقابل، افغانستان به کجا خواهد رسید؟ روی این موارد در این برنامه آخر خط بیشتر بحث میکنم. مهمانان من در این برنامه آقای سید هاشم جوادی بلخابی، رئیس شورای حل منازعات کوچی ها و دهنشینان امارت اسلامی، آقای دکتر محمد اکرم عارفی استاد دانشگاه و همچنان دکتر نور احمد خالدی تحلیلگر مسائل افغانستان که از استرالیا با ما وصل هستند. مهمانان شما را خوش آمدید میگم. آقای خالدی، آیا اظهاراتی که از سوی گزارشگر ویژه سازمان ملل مطرح شد در مورد وضعیت افغانستان، آیا واقعا نشان میده که افغانستان میره به طرف استبداد یا آنگونه که امارت اسلامی میگه این اظهارات عقدمندانه است؟ سلام محترم، سلام به تمام مهمانا و بیننده های شما. نخیر، سخنان یا اظهارات نماینده ملل متحد عقدمندانه نیست، بلکه ما مردم افغانستان از پیر تا جوان، از هر گوشه افغانستان که است، بس چشم سر میبینن که در افغانستان چی واقع شده. ما یک دولت جمهوری داشتیم که در او یک سال قبل، یعنی کمی بیش از یک سال قبل، مردم آزادی کامل از لحاظ حقوق سیاسی خود داشتن، از لحاظ حقوق اجتماعی خود داشتن، از لحاظ حقوق آزادی بیان موجود بود، آزادی مطبوعات موجود بود، آزادی رفت و آمد موجود بود، زنان میتونستن حمام برن، زنان میتونستن کار کنن، مردم میتونستن در اجتماعات اشتراک کنن، تظاهرات کنن، یا همه حقوق موجود بود. ما فعلا و مردم قادر بودن در اداره دولت سهم بگیرن، رئیس جمهور خود در انتخابات انتخاب کنن. حالا ما چی داریم؟ یک سال بعد ما چی داریم؟ ما دوباره رفتیم به یک صد و چند سال قبل، ما دوباره رفتیم به یک امارت نشین رفتیم. ما یک امیر داریم که امیر علماست، دیگه امیر علماست و یا ایست که خودشان میگن امیر مومنین، اما در واقعیت امیر علماست، برای که تنها علمای دینی رو تعیین کرده، با او بیعت کرده. ما در این دولتی که ایجاد شده، در این نظامی که ایجاد کردن، هیچ حقوق سیاسی برای مردم داده نشده. قانون اساسی ملغا شده، قانون اساسی به رسمیت نمیشناسن و ما هرگز قانون اساسی دیگه نخواد داشتیم. یعنی روابط مردم و دولت دیگه تعیین نمیشه. این که مردم چی حق در اداره دولت دارن تعیین نمیشه. این که مردم چی حقوق سیاسی دارن مشخص نیست. این به ذهن رهبر موجود است، در ذهن امیر المومنین یا امیر العلماء است که مردم از چی حق بده چی نده. این در روی کاغذ نیست، در روی بر اساس کنم سند ملی، وثیقه ملی موجود نیست.
ما نصف در افغانستان بیشتر از 50% در زنا وجود دارند از لحاظ دموگرافی. تعداد نفوس افغانستان زنا بیشتر است فعلا از مردا کرده، و این نصف نفوس افغانستان از تمام حقوقش محروم شده، یا حق درس خواندن ندارن، حق کار ندارن، حق آزادی گشت و گذار به دل خود ندارن، حق مسافرت ندارن به تنهایی خود، حتی حمام رفتن نمیتونن، از تمام حقوق محروم شدن، روی خود نمیتونن، بله با تب خود نمیتونن لباس بپوشن. خب این حقوق اولی انسان است، این از حقوق اولی خود محروم شدن. تنها امی که دخترها نصف نفوس افغانستان حق تعلیم نداره، این یک جنایت بشری است، خیانت، خیانت ملی است و جنایت در مقابل بشریت است. آینده افغانستان، آینده اولاد این مملکت، آینده ای به خطر مواجه میکنه. ما هیچ آینده نخواد داشتیم بدون تعلیم و تربیه زنها، بدون تعلیم زنها و دخترها. بنابراین تنها اینمی عدم اجازه دادن به دخترها و زنها که به مکتب برن، مشروعیت این حکومت سلب میکنه. بنابراین ما واقعا به طرف یک جامعه دیکتاتوری ایجاد شده، و این جامعه دیکتاتوری هر روز قویتر شده میره، مستبدتر خواهد شد. ما حتی زنها اجازه ندارن در سر سرک برن اعتراض کنن، راجع حق اینمی اعتراض ندارن که بر ما حق بتین مکتب خود بریم واسه کنیم. امیر سرکوب میکنن با تفنگ و کلاشینکوف و با دیگه زور شلاق اینه چیز میکنن، سرکوب میکنن. و کسایی که در ادارات مثلا پکتیا امی در موجودیت از زنایی حق به خود دادن که برن در سرکا اعتراض مثلا مسالمت ها میکنن، او مردم جزا میبینن. استبداد پس چیست؟ تعریف استبداد چیست؟ این نه در قرآن این گونه رابطه تعریف شده، حکم داده شده، و نه در عرف و عنانات مردم افغانستان بوده. بنابراین ما این چیزایی که سازمان ملل متحد گفته کاملا درست است، و ما در تمام مجامع بین‌المللی مردم افغانستان این را می‌خواهند انعکاس کنه، برای اینکه مردم افغانستان نمیتونن زیر این گونه استبداد زندگی کنند. آقای خالدی، در مورد استبداد بحث های اینجا مطرح شد، در مورد آنچه که امارت اسلامی انجام میده، بهترین زمان برای زندگی شهروندان آقای بلخابی گفت همین حالا فراهم شده. یک عده‌ای که اعتراض میکنن ممکن عناصر خارجی باشن یا به حمایت خارجی ها، اساس مکتب در 20 سال گذشته و بحث حجاب مشکل داشته و حالا امارت اسلامی میخواد او را مثل آنچه شریعت اسلامی میخواهد تطبیق بکنه، پس چرا جهان باز هم بر طبل استبداد و این مسائل و میکوبه و امارت اسلامی را به نوع نشان میده که اینا مشکل دارن؟ آقای بلخابی از تمدن بشر انکار میکنه. آقای بلخابی تمدن بشر را به تمسخر میگیره. تمدن بشر امروز به مردم و به قاره های دیگر رسانده. امروز امی آقای بلخابی در ما در استرالیا هستم، شما در کابل نشستین، با هم صحبت میکنیم و شما مرا میبینین. این تمدن با ایجاد کرده، این علم فرهنگ ایجاد کرده، این با جهالت عقب گرایی قرون وسطایی اورستایی نمیشه که ما چیز کنیم نادیده بگیریم. اروپایی را که آقای بلخابی بد میگه، امی شرایط 400 سال پیش در اونجا هم وجود داشت. اینمی عقب گرایی افراطیون مذهبی مانع هر نوع تمدن در اروپا هم بودن، و حتی آدم سوزی ها میکردن به خاطر آنچه که فکر میکردن که ارزش های دینی است، مردم را به آتش میانداختن. ولی بالاخره او مردم اروپا با پا خیستن و محکم استاد شدن. به طور مثال در انگلستان 400 سال پیش، 434 سال پیش، مردم بخیست، انقلاب سفید ایجاد کرد و حکومت مشروطه ایجاد کرد، مشروطه سلطنتی، یعنی نظام همون سلطنتی را به جای خود گذاشت، اما حقوق داد برای پارلمان، برای مردم انگلستان داد، و بعد از او انگلستان به تمدن امروزی نائل شد. انقلاب کبیر فرانسه
سبب شد که طبقات مظلوم فرانسه به حقوق خود برسند. این معنیش نیست که مردم فرانسه دین خود دست دادند. امروز هم مردم فرانسه کاتولیک هستند، اون زمان هم بودند. مردم انگلستان هم متدین مردم هستند. این گناه دین نیست، این گناه افراد است که از دین استفاده سو می کنند. نمی فهمند که دین پدیده است که منجمد نیست. ارزش های دینی، ارزش هایی که در اسلام وجود داره، در یک زمان اسلام تمدن اسلامی، فرهنگ اسلامی پیشتاز بود در جهان. ما در زمان اموی ها در بغداد، در بصره تمام علمای دینی را داشتیم که تمام علوم است که شعرهای مختلف کتاب ها را میخواستن ترجمه میکردن. تمام فلاسفه یونانی را، آثارش که امروز وجود داره در جهان، از خیرات سر ترجمه های عربی است که در زمان اموی ها، در زمان بعد از عباسی ها در بصره و بغداد صورت گرفت. و چون در اروپا همه جاهلیونی که به قدرت الله مذهبی به قدرت رسیدن، تمام آثار فلاسفه یونانی را آتش زده بودند. همین آثاری که به عربی ترجمه شد اصل اسلام، از ایا دوباره کتاب های معروف فلاسفه اسلامی ترجمه شد به کتاب های زبان های مختلف اروپایی که ما امروز تاثیرش میبینیم. بنابراین این مبارزه علم و جهل در افغانستان متاسفانه ادامه داره. یک صد و چند سال پیش ملای لنگ خیست و با یک دست خود قرآن شریف گرفته بود، یک دست قانون جزای امان الله خان گرفته بود و مردم تحریک میکرد که شما کدام شقه بودن، در حال که این تو با هم این تفاوت نداشته. امروز هم ملای امیرالمومنین میخیزه میگه ما در افغانستان قانون اساسی ضرورت نداریم. ما میگن که در موجودیت قرآن مجید قانون اساسی ضرورت نیست، در حالی که این دو تا متمم یکی دیگه هستند. قرآن مجید نیازمندی های عقیدوی انسان فراهم میکنه، برآورده میسازه. نیازمندی های روحی انسان برآورده میسازه. قانون اساسی نیازمندی های جامعه را برآورده میسازه. رابطه انسان و دولت، اتباع و دولت تعیین میکنه. رابطه بین اتباع و رهبر تعیین میکنه. نظم و انضباط جامعه را به اساس موازین امروزی تعیین میکنه. ما خود نمیتونیم بر اساس موازین 500 سال قبل امروز حکومت کنیم در افغانستان. ما متاسفانه این مبارزه علم و جهل از 100 سال به این طرف ادامه داره و امروز جهل پیروز شده. و اما من مطمئن هستم که مردم افغانستان بالاخره دوباره علم و ترقی پیروز میشه و این جهالت از بین میره. آقای خالدی، عقب ماندگی جامعه را چرا به گردن امارت اسلامی میاندازین؟ خب 20 سال حکومت فاسد جمهوریت حضور داشته و دلیل حضور 20 ساله او همین عقب ماندگی امروز است. شاید پیشتر از اونا حتی آقای بلخابی اشاره کردن به همون نظام مارکسیستی که از شرق آمد و بعد دموکراسی که از غرب آمد. بزرگنمایی برای چی؟ واقعیت این است به باور آقای بلخابی که همه چیز را نباید برگردن امارت اسلامی انداخت، به خاطر این که خب امارت اسلامی به حرص برده این همه مشکلات را. هیچ کس به گردن عقب ماندگی افغانستان به گردن طالبان انداخته، یا به اصطلاح خودشان امارت اسلامی ننداخته. اما هیچ کس هم از موجودیت فساد در رژیم گذشته انکار نکرد. موجودیت فساد در رژیم گذشته سبب سقوط از او شده. ما همه ما اینو میفهمیم و جامعه جهانی رو میفهمه، مردم افغانستان رو میفهمه. هیچ کس هم علاقه نداره اون مفسدین گذشته دوباره بر سر قدرت بیاد. این آقای بلخابی رو مطمئنان میدم. همه مردم افغانستان به هیچ صورت اجازه نخواهد دادن که دوباره اون مفسدین دوباره سر کار بیاد. اما آقای بلخابی و هم از کسایی که هم قیدی آقای بلخابی هستن باید یک نکته توجه کنند. افغانستان با وجود داشتن یک حکومت فاسد در ظرف 20 سال گذشته به پیشرفت‌های فوق‌العاده بزرگی نائل شده.
از در ساحه تعلیم تربیه ما در زمانی که طالبا در حکومت امارت اولشان بود بیش از 1.5 میلیون نفر نداشتیم. ما در سال آخر دولت جمهوری اسلامی 7 میلیون شاگرد در مکاتب وجود داشت. تعداد پوانتونا در زمان امارت اسلامی فقط با جز از پوانتون کابل، ننگرهار و یکی هم در قندهار که از دولت‌های گذشته به میراث مانده بود دیگر چیزی وجود نداشت. اما فعلا در افغانستان یعنی در سال آخر حکومت جمهوری اسلامی به صدها مؤسسه تعلیمات عالی در افغانستان وجود داشت و صدها هزار محصل در تحصیل میکرد. هزاران هزار دختر از این مراکز تعلیمات عالی فارغ شدند، در جامعه از وجود کردند. ما در 20 سال گذشته از لحاظ صحت عامه طول عمر مردم افغانستان بالا رفت. حد متوسط عمر افغانستان در سابق 48 سال بود. ما مدیر عمومی سرشماری نفوس بودم در اداره مرکزی احصائیه در سال 1358. در اون زمان به سنجش خود ما طول متوسط عمر در افغانستان 48 سال بود، اما در سال آخر جمهوریت به 60 چند سال بالا رفته بود. این نشان میده که از لحاظ صحت عامه مردم زندگی بهتر. مرگ و میر اطفال در زمانی که ما در افغانستان بودم 36 سال قبل 180 طفل کودکی که تولد میشد در سن یک سالگی نمیرسید، ولی این پایین شده به حدود 60 کودک در سال آخر جمهوری. این همش پیشرفت است. ما از لحاظ صحی پیشرفت‌های چشمگیری در افغانستان داشتیم در ظرف 20 سال گذشته. در حوزه تعلیم تربیت پیشرفت‌های بسیار چشمگیری داشتیم. در قسمت علم و فرهنگ بسیار پیشرفت‌های چشمگیری داشتیم. مطبوعات وجود داشت. درست است که مطبوعات غیر مسئول هم بود، به این شکل وجود نداره، اما مطبوعات داشتیم. تلویزیون ها بود، رادیو ها بود، روزنامه ها بود. مردم ها آزادانه حقوق خود را ابراز میکرد. این پیشرفت است. ما سرک هایی که در افغانستان قیریزی شد پخته است که از لحاظ کیفیت شاید نازل بوده باشه به خاطر فسادی که موجود بود، اما در واقع ما تا بدخشان و تا پکتیا و تا مناطق بسیار دور افتاده ما سرک قیریزی امروز داریم. ما نمیتونیم همه چشما خود پت کنیم و دروغ بگوییم. خورجین دروغ طالبا دیگه خلاص شده. چقدر دروغ راجع به دلائل مسدودیت مکتبای دخترها میگن. آقای بلخابی یک دلیل میگه، وزیر معارف دیگه دلیل میگه، آقای مجاهد دیگه دلیل میگه و کس دیگه پیدا میشه میگه که ما هیچ دخترها را نمیخواییم که درس بخوانند. یعنی این اندازه دروغ گفتن یک مسلمان شرم‌آور است. ما نباید یک مسلمان دروغ نمیگه. شما اگه مردانه خیلی بخیدین بگوین که نه، همین مکتب قسمی که وزیر معارف شما گفت که مردم افغانستان دخترها نمیخواین مکتب برن، این میره بگو که برادر بخیر بگو که ما نمیخواین که بگو. منظور از اون که مردم بود، خب مردم خود میگه، خب مردم دیگر نمیگه. ما را به جمله مردم حساب نمیکنه. زنای افغانستان که 50% نفوس افغانستان به اسم مردم حساب نمیکنه. تعلیم یافته ها را به اسم مردم حساب نمیکنه. اشخاص مانند خود حساب میکنه مردم افغانستان که اون نمیخواهن دخترهایشان مکتب برند. امی آقای بلخومی با این شهامت داشته باش که میگه بزنه. نه حالا آقای خالدی بیاین در موردی که چه کار باید صورت بگیره. افغانستان در این وضعیت است. آنچه که برای سازمان ملل در گزارش ارائه میشه میگن یک حاکمیت مستبد در افغانستان، اما این طرف امارت اسلامی میگه که آنچه که اونا مطرح میکنن غیر مسئولانه و عقده‌مندانه است. وضعیت درون افغانستان یک کشور است با درگیر با بحران بشری و اقتصاد شکسته و مردمی که به شدت نمیدانن به کدام مسیر حرکت میکنن. بسیار کوتاه، بله، چه کار باید صورت بگیره در جنبندی؟ آقای محترم، از روزی که این دولت طالبا قدرت گرفتن یک سال و چند یک ماه شد، ما تقریبا هر هفته در یکی از تلویزیون ها یک مصاحبه صحبتی داشتیم و صدها مقاله نشر کردیم. در این به اصطلاح افغانستان میگن دان ما موی سبز کرد که به طالبا گفتیم که برادر شما از مردم کسب مشروعیت کنین، به مردم مراجعه کنین،
امو انانات افغانی را حداقل تطبیق کنین. انانات افغانی خود جرگه است، لو جرگه است. مردم را دعوت کنین، برنامه تان را برای مردم ارائه کنین، برنامه تان را بگوین شما چی میخواین. بالاخره اصلا یا هیچ برنامه ندارن، هیچ خط مشی ندارن. شما اینه میره از مردم کسب مشروعیت کنین، برنامه تان را برای مردم بگوین در یک لو جرگه، از وا نظامتان را بگوین چه قسم نظام است، این رهبرش تو تعیین میشه، آیا این رهبر کدام شورا تعیین میکنه، کدام شورا حقی تعیین رهبر داره، حکومت چه قسم تعیین میشه، یا حقوق مردم است، حقوق اساسی مردم خویاست. ما خود تمام در یک سال ما هر روز به امارت اسلامی گفتیم که شما هر روز مشکل برای خودتان اضافه کرده میکنین، مشکل برای خود. هیچ کس در افغانستان، کسی که عقل سالم داشته باشه، نمیخواد در اینجا قیام مسلحانه صورت بگیره، جنگ دوباره صورت بگیره. ما هرگز توافق با این کار توافق نداریم و ضد از اوستیم، اما در مقابل از امارت اسلامی یا طالبا هم میخواهیم که شما مسئولانه برخورد کنین با مردمتان، با تمدن برخورد مسئولانه کنین، با ترقی برخورد مسئولانه کنین. ما خب به این شکلش نمیتونیم به این مملکت پیش. ما 36 کشور اسلامی است، یکیش حاضر نشده که حکومت طالبان را به رسمیت بشناسه. آیا طالبان ادعا میکنن که یکی از حکومت ها اسلامی نیستن؟ حتی عربستان سعودی حاضر نشده که آره. ممنون آقای خالدی. لطفاً با چینل ما مشترک شوید.